8 غروب بچه من طبق معمول روال عادی، طبق روال هر روز تو کوچه بازی می‌کرده. اون تایم مادرش همراهش بوده. از این فاصله یه 20 دقیقه‌ای که مادرش میاد دنبال آشپزی و فلان، روی در خونه‌اش میده. این شخصیتی که الان دستگیر شده یکی دو بار اومده و خونه‌شون برای سیستم کار برق بله. آب تعمیر آیفون و نمیدونم آب نصب ماهواره و اون چیزا، که اونجا این بچه رو میبینه. همون روزی هم که این بلا رو اومده بود دزدیده بودش، تقریبا ساعت بگونن 3-4 میاد یه بار که بره آیفون خونه‌شون رو درست کنه. بعد 5 غروب هم میاد که اینجوری برنامه میچینه برای بچه رو برمیداره میره. بعد تقریبا تا 8:30 غروب بچه تو اون کوچه بوده. اما از 8:30 که مادرش لرزه میره بالا و میاد تو این فاصله 20 دقیقه‌ای میاد پایین، هر جا زنگ میزنه بچه گوشی داشته، زنگ میزنه دیگه بچه جواب نمیده. بله. جواب نمیده تا ساعت 1 شب اینا هی پشت سر هم دیگه همسایه‌ها همه جمع میشن، شماره میگیرن، اون کوچه موچه‌ها رو میگردن. تقریبا ساعت حدودا 1 شب یه بنده خدای گوشی رو پیدا میکنه، جواب میده، میگه من گوشی تو کوچه اون ورسه مثلا فکر کنه کوچه 12 من تو کوچه انتهای کوچه 9 پیدا کرده بود. یا من گوشی اینجا پیدا کردم، مسیر داشتم رد میشنم گوشی زنگ میخوره، من دیدم. واسه کار نداریم گوشی رو میاره ببینه میده که دیگه از همونجا شروع شد دیگه ما فهمیدیم که بچه ناپدید شده. انگیزش چی بوده از سرقت؟ الان من اداره آگاهی هستم. به صحبت‌هایی که اداره آگاهی حالا خیلی مفید و مختصر میکنن، اینا خیلی اطلاعات به ما نمیدن. فقط گفتن که این یه مریضی داره، یه جنین بیماری داره. گفته بود که من نمیدونم با برنامه قبلی این کار نکردم، در لحظه این کارا کردم، نمیدونم جنون بهم دست داده. از این حرفای مزخرف. انگیزه اخاذی داشته یا انگیزه دیگه ای داشته؟ نه اخاذی داشته باید زنگ میزده. باید برام همین صحبته که من داخل اداره من تازه اومدم بیرون. اگه بس انگیزه اخاذی بود باید تماسی میگرفت، آقا من اینقدر پول میخوام، من فلان میخوام. بچه رو چجوری کشته؟ میگم اطلاعات کامل اداره دستمون نداشتن. حالا من بهشون گفتم که آقا چجوری اصلا چرا اگه قرار با آسیب بزنه دیگه چرا کشته اینا. آقای راحت حسین گفتین همون روزم برای تعمیر آیفون منزل برادرتون اومده بوده. آره دیگه 5 میاد 8 میاد بچه رو میبره. 8 اون ور تا 9 شب میاد بچه رو میبره. 8 نیم به اون ور تقریبا. سابقه قبلیش پرونده قضایی هم داره؟ بله. درسته. گفته اینا که کنم 4 پرونده داره همینجوری همین شکلی. ممنونم. دلیل الان من صحبت کردم گفتم دلیل برای اثباتش اون موقع پیدا